दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सर कर गई है من دارم میرم. لطفا حرفمو گوش کن عزیزم. تو قدرت منی عزیزم. اگه مامان و بابام حامیم نباشن تو حامیم نباشی پس کی حامی من باشه؟ داری دروغ میگی. فائزه باید بهم اعتماد کنی عزیزم. اگه تو بهم اعتماد نداشته باشی پس کی داشته باشه؟ این دیگه تصمیمیه که خودت باید بگیری. این خونه یا جای اون دختر است یا من. شهریار، اگه داری صدای منو میشنوی بگو. پسرم، من مادر بزرگ الینا هستم. پسرم، میشه لطفاً گوش کنی؟ تو میخوای ثابت کنی که من اشتباه کردم؟ تصمیمی که درباره تو گرفته بودم درست بوده. فقط تو ناراحت نیستی. الینا هم خیلی ناراحته. میخواد باهات حرف بزنه پسرم. آخه معنی این سکوت چیه؟ پسرم، میشه لطفاً به حرفای من گوش کنی؟ به نظرم اولین تصمیمتون درست بود مادر بزرگ. من هیچ وقت لیاقت الینا رو نداشتم. اون باید با آدمی ازدواج میکرد که میذاشتش روی سرش. عشق پاک و حرفای پاکشو با دل و جون میفهمید. اشک تو چشماشو که میدید قصه میخورد. اینجوری حرف نزن پسرم. پیوند شما دوتا خیلی وقت پیش تو آسمونا بسته شده. شما دوتا برای هم ساخته شدی. تو رو خدا بیا دنبالش ببرش. اون خیلی ناراحته. ببرمش چی کارش کنم؟ پرتش کنم توی جهنم؟ چه جهنم باشه چه بهشت، اون به هر حال باید با تو زندگی کنه پسرم. من نه لیاقتشو داشتم نه اینکه دارم. شرمندم. شما باهاش حرف زدین؟ آره دخترم، اون خیلی دوست داره. خودش اینو گفت؟ ببین دخترم، اون آدمی نیست که زبونی عشقشو ابراز بکنه. از حرف زدنش فهمیدم که خیلی نگرانته، برات ارزش قائله، میخواد که تو خوشبخت بشی. برو باهاش حرف بزن. نه مادر بزرگ، چطوری میتونم باهاش صحبت کنم؟ خودم با چشمام دیدم که با اسما تو اون رستورانه. اون با هم حرفم نمیزنه. نه دخترم، از این حرفا نزن. تو عشق نباید خودخواه بود. تو باهاش حرف بزن. بهت قول میدم که بدون تو اون اصلا خوشحال نیست.
الان باهاش حرف زده بودم. داوود، من خیلی اذیت شدم. تو از دخترم استفاده کردی. استفاده کردم؟ چه حرفیه؟ یادت نره که دخترت با پسرم خودشون هم دیگر رو میخواستن. از پسر من استفاده شده. کاش این یه ازدواج عاشقانه میموند. کاش تو همینطوری ازم پول میخواستی. خودم بهت میدادم، هر چقدر میخواستی میدادم. نمیخوامش. داوود، تو خودت این مبلغ رو خواسته بودی مگه نه؟ آره خواسته بودم، گدایی نکرده بودم. داوود، همچین مبلغ بزرگی ها. خب 5 کروره. خب من نگران شده بودم. تو حق داشتی کمکم کنی یا نکنی، ولی اصلا حق نداشتی ذلیلم کنی. من متاسفم. من چیزی نشنیدم. من عذرخواهی میکنم داوود. اشتباه خیلی بزرگی کردم. باشه، دخترتو بفرست. مثل دختر خودم میمونه. این خونه هم برای خودشه. بفرست. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. سلام مادر. علیک سلام. خب من برم صبونه درست کنم. باشه خوبه. خدمتکار چند روز نمیاد. ببین، یکم زردچوبه بریز تو شیر برای سارا. نازی گفت کل شب خیلی حالش بد بوده. اگه میدونستم خودم یه چیزی درست میکردم براش.
براش ببر تو اتاق. خب چی؟ آره، اون کلی بهمون خدمت کرده، ما هم یه وظیفه‌ای داریم دیگه. زنی که همه زندگی منو نابود کرده. میخوایم بلندشم برم تو اتاقش واسش دارو ببرم؟ آره. ولی من دارم ازت میخوام که دارو رو ببری. نمیتونی حرفمو زمین بزنی. مادر شما هرچی به هم بگین حاضرم که انجام بدم، ولی نمیخوام ریخت سارا رو ببینم. تو زندگی خیلی ها هستن که دوست نداریم ریختشون رو ببینیم، ولی متاسفانه تحملشون میکنیم. تو هم یکم تحمل کن. من اصلا انقدر تحمل ندارم. اگه از آدمی خوشم نیاد ناخواسته رو صورتم معلوم میشه که ازش متنفرم. من آدم دورویی نیستم. هر فکری دارم رو صورتم معلومه. باشه، همون کاری که تو میگی میکنیم، ولی تابش باید جورشو بکشه. به خاطر آبروریزیش باید تاوان بده. این که تابش چی کار کرده رو فقط خودش و خدای خودش میدونن. من که دیگه بهش اعتمادی ندارم، ولی اگه تاوان این اشتباه ازدواج کردن تابش با ساراست، پس باید بدون من با هم دیگه زندگی کنم. تو داری میری؟ میخواستی صبحانه درست کنی؟ برو. لجوجی، ترسویی، خودسری. کی هستی؟ ناموس کسیم. کسی که تو ناموسشی. یه ذره هم حواست هست که تو چه حالیه؟ تو هستی که مراقبش باشی دیگه. همیشه که باهاش نیستم الینا، ولی تو هستی هر لحظه و هر جا. چه نقشه ای جدیدی داری؟ من هیچ نقشه ای ندارم. تو همه نقشه هم شکست خوردم. آدمای خیلی کمی تو دنیا هستن که واقعا دوستشون دارن الینا. تو خیلی خوششانسی. شهریار فقط برای توه. من خیلی سعی کردم اونو ازت دور کنم، ولی تعجب میکنم آدمی که به عشق من نفس میکشید بعد ازدواج فراموشم کرد. باهاش حرف بزن، برگرد پیشش. اون فقط مال توه. اون نمیتونه بدون تو زندگی کنه. الینا تو اومدی؟ لطفاً منو ببر پیش پسرم. ما برش میگردونیم. تو میدونی شهریار کجاست؟ تو رو خدا منو ببر پیشش. این محبت تو همه عمر فراموش نمی کنم. بریم. باشه بریم. شهریار شهریار تو سرت چیه پسرم؟ بریم پسرم، بریم خونه. تو این همه روز
بدون من چطوری زندگی کردی؟ شهریار، میبینیش؟ این حتی نگاه هم نمیکنه. شهریار، پدرت قبول کرده. الانم هیچی بهت نمیگه. آره شهریار، لطفاً همه چی درست شده. تو رو خدا بیا خونه. شهریار، ببین، من اصلا اونطوری نیستم. از اولشم تو رو به خاطر پول نمیخواستم. خودم میدونم. از همه چه خبر دارم. بریم خونه. اول یه چیزی بگو که دیگه ولم نمی کنی بری، نه؟ بگو الینا. هیچ وقت. بریم پسرم، بریم خونه. میشه لطفاً صحبت کنیم؟ نمیخوام هیچ شکی تو دلت بمونه. دارم جلو دوتاتون میگم. کل زندگیم فقط عاشق یه نفر شدم. اونم شهریار. این عاشق توه، ولی هیچ کس نمیتونه حق عاشقش بودن رو ازم بگیره. اگرم این اذیتت کرد، فرار کن بیا پیش خودم. خداحافظ. ممنونم. تو خیلی رو راستی الینا. معصومم هستی. شاید برای همین کمکت کردم، ولی چی؟ یکی دیگه هم هست که میخواد بهت آسیب بزنه. کی؟ اسمشو نمیگم. برو، شهریار منتظرته. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شده؟ هیچی، فقط یکم حالم خوب نیست. خب بیا بریم دکتر. تو فقط منو برسون خونه. کسی چیزی گفته؟ نه، کسی چیزی نگفته. فقط لطفاً منو برسونم خونه. شبم بیا دنبالم. منو نگاه کن. چی شده؟ به هم بگو. نمیخوای ترکم کنی که؟ نه بابا، نمیرم.
پسرتو آوردی؟ حالا خوشحالی؟ دیدی چطوری زل زده بود بهم؟ آروم حرف بزن. حالا که به بدبختی راضی شده اومده ناراحتش نمی کنی یا؟ خیلی نگران ناراحت شدنشی. بعد ناراحت شدن من این خیالتم نیست. داوود چرا این حرفا رو میزنی؟ پول که گیرت اومده. اون پول برای بی احترامی که باباش بهم کرده کافی نیست. بعدم دارم میگم نمیتونم این دختره رو اینجا تحمل کنم. لطفاً به خاطر خدا همه اینا رو فراموش کن. چطوری فراموش کنم؟ فراموش کن. اگه نمیتونی فراموش کنی حداقل چیزی نگو. اگه شهریار بشنوه بازم از خونه میذاره میره بیرون. این جناب حالا کجاست؟ تو اتاقشه. این چیه؟ من نمیخواستم این کارو کنم، اما تو مجبورم کردی به این کار. از وقتی که به دنیا اومدی تا وقتی که عروسی کردی همه خرجات اینجاست. ببین. مامان شما نگران نباش عزیزم، من چیزی ازت نمیخوام. فقط میخوام بهت نشون بدم که پشت هر رسید یه داستانه. اینو ببین. این فاکتور کلاس 4مته. شاگرد اول شده بودی، خیلی کارنامت خوب بود، ولی معلم کارنامت رو نمیداد. من مجبور شدم آخرین تیکه طلامو بفروشم و شهریت رو بدم. اینم هست. این رسید کلاس 6مته. نگاه کن. شما که میدونین با این کارا فقط بیشتر اذیتم میکنی. واسه چی بازم؟ تو اصلا هم اذیت نمیشی. اونم به خاطر اینکه خودخواه شدی. سختیای منو فراموش کردی. عاشق آدمی شدی که داره گولت میزنه. دخترم خیلی خوب شد که سارا خودش پرید وسط. از اون بهترم این که تو اومدی اینجا. اومدی پیش منو دیگه هم جایی نمیری. ولی مامان چی ها؟ تو چی میخوای؟ من به پات بیفتم؟ التماس کنم؟ منت تو بکشم؟ آخه این چه کاریه؟ برای اینکه تو هیچ حرکتی نمی کنی. همه سختیای پدر و مادرتو فراموش کردی. همه مدتی که تو این خونه بودی و یادت رفته. ولی من توی زندگیم دوباره از یه زن شکست نمیخورم. اینو حواست باشه. تو دیگه هیچ جا نمیری. همینجا پیشم میمونی. شما ازم دلخورین؟ حتی نمیخواین بشنوین که موضوع چیه؟ حرفایی که میشه تو خونه زد و باید توی خونه نگهشون داشت. توی خونه که فرصت نمیشه. همیشه یکی هست. از اون طرفم سارا. شما چی میخواین بابا؟ من اینو میخوام که تا امروز تو خونم همه یه دستوراتمو قبول کردن. برای همین تو هم دستورمو قبول کن. اون دخترم تا وقتی خودم نخوام تو خونه من میمونه. در مورد این موضوع هم دیگه نمیخوام بیشتر از این صحبت کنم.
به جز سارا میخوام یه موضوع دیگرم بپرسم. بپرس. خانواده شوهر الینا بدون گرفتن پول چطوری قبول کردن؟ من باهاشون حرف زدم، اونا هم قبول کردن. دوستای خیلی قدیمی هن. حرف دیگه؟ نه. برو به کارت برس. آقای اشرفو بفرست پیشم. این خوب نیست. الینا نباید برمیگشت خونش. من فکر میکنم که کار خوبی کرد، چون خیلی از موندن من راضی به نظر نمی رسید. هدفی که به خاطرش اینجا موندی رو فراموش نکن. منم قسم خوردم اگه فایزه رو بر نگردونم تو اون محله بی خودش، اسمم نازی نیست. منم از یه محله بد اومدم اینجا. نکنه منم میخوای پرت کنی بیرون؟ نه منظورم این نبود. فقط شوخی کردم. خودم میدونم که هدف هر دومون یکیه، حذف کردن فائزه. تو فقط بشین و تماشا کن، ببین چی میشه. الو، دارم از شرکت راه میفتم، تو حاضری؟ تابش حال مامانم زیاد خوب نیست. فائزه لطفاً این کارو نکن. بهت دروغ نمیگم، واقعا مریض شده. منم نمیتونم همینطوری توی خونه تنهاش بذارم بیام. تو فقط داری از من فرار میکنی. من از خودم فرار میکنم تابش. بذار برم. چطوری بذارم بری؟ تو که هیچ وقت انقدر خودخواه نبودی. تو چه به هم بگی مغرور یا بگی خودخواه؟ حداقل تا وقتی سارا اونجاست من نمیتونم پامو دوباره بذارم توی اون خونه. فائزه لطفاً. سلام علیکم. علیک السلام. بفرمایید بیاین داخل. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ببین طاهره، به خوشبختی فائزه و تابش کاری نداشته باش. من فقط نگران خوشبختی پسرمم. از شما هم میخوام که به خوشبختیش کاری نداشته باشی. کاش تو هم به خوشبختی پسر من کاری نداشتی. دارید حرف اون مرده رو پیش میکشید. پسر شما مرده. تا وقتی که خدا نخواد برگی از درخت نمیافته. مرگ و زندگی هم دست خودشه. پس تو
تو تصمیمتو گرفتی و نمیخوایی که برگردی؟ من برای همه خیر میخواستم الینا برگرده سر خونه زندگی خودش، یا اینکه همه مشکلاتمون تموم بشه. ولی شما سارا رو آوردین و سر من سوارش کردین. من مجبور بودم دخترم، هیچ چاره دیگه ای نداشتم. ولی تو اینطوری خونتو ول کردی و اومدی اینجا. من شرمنده‌ام بابا جون، ولی من این دفعه فقط میتونم حرف عقلمو بشنوم. عقلم بهم اجازه نمیده برگردم. فائزه، وقتی این حرفاتو که میشنوم حس میکنم که من و تو یه نسبتی داریم. نمیدونم ولی من نه میذارم اتفاق بدی برای تو بیفته و نه برای سارا. شما به هم اعتماد کنید بابا جون. اگه معلوم شد تابش واقعا تقصیری داشته، اول از همه خودم تنبیهش میکنم. به بچم که تو راه قسم میخورم. مادر دکتر میگه که الان حتی میتونیم ببریمش خونه دیگه. جداً؟ پس خواهش میکنم بیا با هم دیگه بریم خونه. ولی مادر چطوری بیاد اونجا؟ اینکه نمیتونه اونجا بیاد. چرا؟ وقتی که خود دکتر گفته برای چی نمیتونه بره؟ شما شرایط فائزه رو سخت میکنید. تابش نمیدونه که اون دختره کیه. دخترم، ما که بالاخره باید یه روز بگیم. خب امروز این حرف رو میزنی. منم میخوام بگم ولی چی؟ فائزه دیگه عاشقش شده. شما هم میدونید که نتیجه عاشقی تو اون خونه چیه. شما دیگه با من حرفم نمیزنین. نه اصلا اینطوری نیست. یکم سرم شلوغه. ولی تابش، من خیلی قصه میخورم که تو بهترین خبر زندگیمو ازم مخفی کردی. من دارم پدر بزرگ میشم. دیگه چه خبری از این برام بهتره؟ واقعا چه خبری؟ خب چی کار میکردم؟ سعی کردم به همه بگم، ولی خب فائزه نذاشت که به کسی بگم. تو چند تا اشتباه کردی. باید تقاض پس بدی. من اشتباه کردم. این چیه؟ شما سوله رو فروختیم. اونجا دستگاه هامونو میذاشتیم بابا. اون دستگاه ها به دردمون نمیخوردن. هم به درد بخور بودن هم کار میکردن. چرا فروختینشون؟ نیاز داشتم.
پس فروختمش. و صلاح ندونستین به من بگین، درسته؟ معلومه. تو تصمیمات به این بزرگی رو خود سر میگیری. چرا این مسائل کوچیک موچیک رو بهت بگم؟ شما چی میخواین بابا؟ به بچه‌ای که تو راه قسم بخورم بهتون ثابت میشه که راست میگم؟ وای بهت، وای به حالت اگه بخوای این کارو کنی. نیازی نیست به من ثابت کنی تابش. تو فقط به فائزه ثابت کن که راست میگی، ها؟ همین. من خودم خوب میشم. یادت هم باشه اگه نتونی به فائزه راست گفتن تو ثابت کنی، دیگه هیچ وقت تو زندگیم بهت اعتماد نمیکنم. ولی توی زندگی من کمبود پدرم هیچ وقت جبران نشد. حالا برگرد ببین. بزرگترین خواسته زندگیت رو دخترم. بابا بابا جون، بابا جون، شما خوب میشی. شما کاملا خوب میشین بابا. दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं, तू हो जा किसे होर दा है होना नहीं। एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया, ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं। तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोलू में सजना। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.